دوستا سلام. یک ریزر توتوریال هستم. میخوایم منیزی که است نشون بدم شما چطور میتونین دراینگ خوره، تکست خوره یا فوتوی خوره انیمیت کنین. منی گیمپ که است یک اوپن سورس سافتویر است. ما همیشه اوپن سورس سافتویر که است پریفر نم از خاطر ازی که برایزو که است شما ضرورت سابسکریپشن نیه، فری دانلود است، فری یوز است، باز همیشه که است اپگرید میشه. دیگه هم خاطر ما که است همیشه اوپن سورس سافتویر پریفر نم. خوب موری که است بلی انیمیشن امی که شما درو میگنین یک گیمپ را که است یک جیف را بخشش باشه، یک انیمیتد چیز است که ما جور کردم. ما میخوایم امیر که است جور کن نشون بدم که منی گیم شما چقدر قراری میتونین امیر که است جور کن. خوب پریزو که است ما گیمپ را که است ما وازنم آلریدی ما که است انجی ایره دراینگ کردم. دیگه اونایی شما که منی گیمپ را اگر استعمال کرده باشین یا گو دراینگ تایپ سافتویر که است شما استعمال کرده باشین، شما خبر هستین که منیزو که است مو لیرز جور منی و برای ازی که انیمیت کنی مو ضرورت دیزی در یک چندن لیر داشته باشی چرکی اور مو عنوانی فریم استعمال منی. خب اینی طرفی رایت ساید طرفی تاش که است لیرز نشون میده. برای ازی دراینگ که است ما 5 دن لیرز که است داشتم. خب یعنی کم سے کم یک چند لیرز داشته باشه ضروریه. خب دراینگ است برای ازی ما بخوایم نشون بدم چه قضیه. خب شما مورن برای فایل که است یک دفعه شما دراینگ داشتین از بعد مورد برای فایل از بعد که است مورد اکسپورت بس اکسپورت ایز. خب ما کلیک کنم بس ما که است شیر نام میده. خب ما که است چرکی آلریدی جور کرده دادم خاطر ما میخوایم که است نام شیم دفعه دیفرنت کنم. نام ازو فیش پروژکت از پیش مایش دادم دیگه ما خالی او 1.5 میدم که نام ازو کم بدلیش نه. از بعد که است مور اسپیسیفای نی که رمو در کدام جایی میخوایی چیزا کنی سیف کنی. خب ما منی فایل که میخوایی مریزو فولدر که بنداختم مای جیف تاکه ما هر کست ایزیلی پیدا بتنم. از بعد مو که است موری فایل تایپ میخوایی سلیکت کنی. مور میخوایی ایز جی آی اف که است جیف که است سیف کنی. خب نجمع که است بلی جیف که کلیک کنم باز از بعد که است نال اکسپورت. خب اینج که است جیف انیمیشن سیف از انیمیشن ضروری است چرا که ما از پیش کردم از خاطر که است یا آلریدی کلیک است. لیکن اگر شما باید اینی رضایت چم نرکیر باید سیف از انیمیشن برش کلیک کنین. از بعد لوپ فاریور خوب است بس چرا که ما منیزی تایم چیزا نکردی بس خود که است اتوماتیک که است 100 میلی سکند منی تایم منی فریم ها که است چقدر فرق باشه منیزو 100 میلی سکند که است دیفرنس میله. خب شما میتونین اگر میخواین سلوتر کنین میتونین ایر کن، اگر میخواین سپید کنین باز میتونین سپید چقدر انیمیشن چقدر تیز باشه یا سلوش نه چیزی که کنترل نین. در نظر از ما 100 میلی سکند خوبه. ما میتونم شده کم مطلب سلوتر کنم 130 کنم. خب از بعد که است باز کلیک کنی اکسپورت این حال جور شد. این حال موری که است فایل واز منی این فیش پروژکت 1.5 این حال که موبایلش کلیک کنی واز این انیمیشن جور شد. این قضیه مطلب ساده است. شما میتونین تکست را میتونین کنین چندنا فریمی تکست که است باز امور که است بگیرین اکسپورت کن از جیف از بعد که است شیر انیمیت میتونین. امیدم که این توتوریال برای شما مفید ثابت باشه. تشکر.